و اما اجازه بدید نگاهی بندازیم به تلاش رسانه‌های جمهوری اسلامی برای لاپوشانی تحقیرآمیز بودن مذاکره جمهوری اسلامی با نمایندگان دونالد ترامپ و تطهیر خامنه‌ای که تا پیش از این مذاکره با آمریکا رو تسلیم، تحقیر و غیر شرافتمندانه میدونست، اما زیر فشار به این مذاکرات تن داد. بعد از افشای مذاکره امروز جمهوری اسلامی با آمریکا که توسط دونالد ترامپ انجام شد، در چرخشی 180 درجه‌ای رسانه‌های حکومت می‌کوشند که این مذاکره رو نه از در ضعف که تصمیمی از روی منطق جلوه بدن. از جمله ساعتی پیش شبکه خبر تلویزیون جمهوری اسلامی مدعی شد اعزام جنگنده‌های عظیم B2 و B52 به پایگاه نظامی دیگو گارسیا جهت آمادگی برای حمله نظامی به تأسیسات هسته‌ای رژیم اسلامی نبوده. شاید مثلا یک انتقال معمولی تسلیحات امریکایی، مثلا از 6 ماه پیش برنامه داشتن که 4 تا هواپیماشون رو بیارن توی این منطقه، بعد از این منطقه ببرن جای دیگه، چون امریکایی که توی منطقه حضور دارن، یه ناوشون بیاد اینجا رد بشه. بزرگ نمایی کردن، لینک کردن، ارتباط دادن به موضوع مذاکرات که ببینید ایرانی‌ها، ببینید به دعا اومدن، ناو هواپیمابر داره میاد، پس عنقریب جنگه، پس اگه میخوای جنگ نکنی کوتاه بیا، میخوای کوتاه بیا از خطوط قرمز عقب نشینی بکن. اما بشنوید از روزنامه کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای. حسین شریعت مداری مدیر مسئول این روزنامه که تا چند روز پیش خواستار ترور دونالد ترامپ شده بود و مذاکره کنندگان را کاسلیس غرب نامید، در چرخشی 180 درجه گفته مذاکره با آمریکا با اشراف و اطلاعات حضرت آقا صورت میپذیره و اگه موافق نبودن از انجام آن جلوگیری میکردن. کیهان در سرمقاله امروز خودش به قلم حسین شریعت مداری نوشته این مذاکرات شکست میخوره و دلیل اون که خامنه‌ای اجازه به این مذاکرات داده اثبات غیرقابل اعتماد بودن آمریکاست. در همین حال روزنامه جوان، ارگان خبری سپاه پاسداران، در مطلبی با عنوان عملیات ادراکی دشمن در بستر باجخواهی با مذاکره، با اذعان به این باور عمومی که رژیم اسلامی زیر فشار و تحقیر مجبور به مذاکره با قاتل قاسم سلیمانی شده، هدف دونالد ترامپ از این مذاکرات رو شکست استقلال و عزت و صلابت نظام اسلامی دونسته. این روزنامه حکومتی با اشاره به دیپلماسی ترامپ برای مذاکره با کشورهای جهان از جایگاه قدرت نوشته این ذلت پذیری ها به اینجا ختم نشد و رئیس جمهور بی‌ادب آمریکا روز پنجشنبه گذشته مدعی می شود که برخی حاضرند با سن عذرخواهی میکنم را ببوسند تا آمریکا با اونها مذاکره کنه. روزنامه ها و خبرگزاری های نزدیک به طیف اصلاح طلبان درون حکومتی ضمن ابراز خوشبینی از نتیجه این مذاکرات و تیم مذاکره کننده مسعود پزشکیان به طور غیر مستقیم میکوشند خامنه‌ای رو به عنوان سدی در برابر دستیابی توافق میان جمهوری اسلامی و آمریکا جلوه بدن. خبر آنلاین، خبرگزاری نزدیک به علی لاریجانی، در گفتگویی با رسول منتخب نیا از اصلاح طلبان نزدیک به محمد خاتمی با انتقاد از اونچه تعلل در مذاکره با آمریکا خونده پرسیده چرا این مذاکرات نباید غیر مستقیم باشه. منتخب نیا از انتخاب به طور غیر مستقیم خامنه ای رو مسئول این تعلل ها دونسته و گفته هیچ شک و تردیدی نیست که در مسئله با این اهمیت بدون نظر مقام معظم رهبری نمیتواند از سوی دولت، وزارت خارجه یا تیم مذاکره کننده پیگیری بشه. یادآوری میکنیم که چند ماه قبل مسعود پزشکیان با حضور در مجلس گفته بود که فکر میکنه باید با آمریکا مذاکره کرد، اما به گفته او چون علی خامنه‌ای مخالفه او هم صرف نظر کرده، گرچه فکر میکنه مذاکرات میتونه مفید باشه. اما سوال اینجاست که هدف اصلاح طلبان درون حکومتی و برخی از جریان‌های سیاسی و رسانه‌های درون و برون مرزی از ایجاد این روایت که خامنه‌ای مشکل اصلیه و بدون او جمهوری اسلامی به عنوان یک ساختار سیاسی نرمال امکان تعامل با جهان رو داره چی هست؟ ما دعوت کردیم از آقای امین صوفیامهر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل، که همین موضوع رو با ایشون بشکافیم. جناب صوفیامهر، سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. همونطور که گفته شد جریان‌ها و گروه‌هایی هستن که تلاش دارند که مشکلات و بحران‌های جمهوری اسلامی رو در واقع محدود کنند به شخص خامنه‌ای. هدف اینها چی هست؟ درود بر شما و همیهنان گرامی. ببینید، من فکر می‌کنم که مشکل اساسی خود نظام جمهوری اسلامی، نه خامنه‌ای. جمهوری اسلامی یک نظام خامنه‌ای پروره. اگر که خامنه‌ای هم
در این مقام ننشسته بود و شخص دیگری بود، مثلا بگیم خاتمی بود، کمابیش همین رفتار خامنه‌ای رو ادامه میداد. بسیاری میگن که خامنه‌ای این شخصیتی که ما ازش میدونیم نبوده پیش از به قدرت رسیدن، ولی خب خامنه‌ای شده. اگر که گفته این افراد درست باشه، این نشون میده که به هر حال نظام جمهوری اسلامی مناسباتی داره که بر اساس اون افراد تبدیل به خامنه‌ای میشن و وقتی که خامنه‌ای هم نباشه، یک شخص دیگری داشته باشه، کمابیش رفتاری مشابه خامنه‌ای پیدا میکنه. مردم ایران به این نتیجه رسیدن که اصولا کلیت جمهوری اسلامی دشمن ایرانه و دشمن منافع ملی هست. بنابراین با رفتن و اومدن افراد به اصطلاح چیزی عوض نمیشه و صرفا یک توهمه که اگه که خامنه‌ای کنار بره، جمهوری اسلامی تبدیل به جمهوری اسلامی دیگری خواهد شد. این توهمی بوده که اصلاح طلبان همیشه به اون دامن زدن. و چرا به این توهم دامن میزنن؟ به خاطر اینکه نشون بدن که اصلاح طلبان هستن که جمهوری اسلامی خوب هست. یه جمهوری اسلامی بد هست به نمایندگی خامنه‌ای، یه جمهوری اسلامی خوب هست به نمایندگی اصلاح طلبان. و اگر اصلاح طلبان به سر کار بیان، مردم اون روی نادیدی جمهوری اسلامی خوبم خواهند دید، در صورتی که خود این اصلاح طلبان وقتی که بر سر قدرت بودن، این چپ‌های اسلامی قدیم، اینها از خمینی دفاع می‌کردن و خمینی رو رهبر محبوب خودشون و مطلوب خودشون میدونستن و حتی در شعارهای انتخاباتی خودشون، مثلا سال 88 این بود که بازگشت به دوران طلایی امام بوده، در صورتی که فلاکت و نکبتی که جمهوری اسلامی اعمال کرده در کشور ما ایران ناشی از همون دیدگاه‌های خمینی بوده و میان خمینی و خامنه‌ای صرفاً تفاوت در میزان و عمق فلاکتی رو که اینها اعمال کردن در ایران. در اصل فلاکت پروری نظام به اصطلاح هیچ شک و تردیدی وجود نداره. تئوری هم هست که چنانچه خامنه‌ای به هر صورتی حذف بشه یا جایگزین بشه با شخص دیگر، این مشکلات و بحران‌ها هم حل میشه. این نظریه چند اندازه درست هست؟ ببینید، اگر که خامنه‌ای به اصطلاح کنار بره و فردی بر سر کار بیاد مثل گورباچوف، که گورباچوف به این نتیجه رسیده بود که نظام سوسیالیستی شوروی یک مشکلات عمده و ساختاری داره و بنابراین تن به اصلاحات داد و همون اصلاحات موجب فروپاشی نظام شوروی شد. اگر فردی که جایگزین خامنه‌ای بشه، اگه دیدگاه‌هایی مثل گورباچوف داشته باشه، این منجر به فروپاشی جمهوری اسلامی هم خواهد شد، با توجه به این خشم عمومی و نفرت عمومی که نسبت به جمهوری اسلامی وجود داره. ولی من فکر نمی‌کنم که اگر که اتفاق خارق‌العاده‌ای نیفته، یک جمهوری اسلامی یک گورباچوف دیگری خواهد داشت. به احتمال زیاد کسی که جای خامنه‌ای میاد، اگر که مردم ایران جمهوری اسلامی رو سرنگون نکرده باشن، کما بیش همون خط و راه خامنه‌ای رو در پیش خواهد گرفت. چرا که وقتی که شما در این مقام قرار میگیرید، درسته یک قدرت بسیار گسترده‌ای دارید، ولی یه سری محدودیت‌هایی رو داره که نمیذاره شما هر سیاستی رو که بخواید در پیش بگیرید. چرا که وقتی که در این جایگاه قرار میگیرید، اولویت شما و چه بسا یگانه اولویت شما تداوم رژیمه و تداوم رژیم در گروه ادامه سیاست‌های خامنه‌ای معابان است و اگر کسی به این نتیجه برسه که اون سیاست‌ها اشتباه بوده، باید تن بده به استحاله نظام، باید به یک نوعی با دست خودش قبر رژیم رو بکنه. به همین خاطره که میگم که این نظام جمهوری اسلامی نظام خامنه‌ای پروره، چرا که این سیاست ها همگی برای بقای نظام و مصلحت نظامه، نه منافع ملی مردم ایران. اگر که کسی باشه که به منافع ملی ایران پایبند باشه، خب باید به این نتیجه برسه که این سیاست خارجیش اشتباهست، به اصطلاح نظام سرکوبگرش اشتباهست و همچنین این فقر پروری و فقیر پروری اشتباهست و اینکه باید به سمت سیاست‌های سازنده با جهان بره و همه ایران یعنی پایان جمهوری اسلامی. بنابراین با اومدن رهبر جدید هم اتفاقی نخواهد افتاد. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه آقای امین صوفی‌آمر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل. سپاس از شما.